سلام و هزاران سلام به همه شما افغانهای عزیز و سخت کش. امید داریم روز به روز به سوی موفقیت‌های بیشتر و بهتر در حرکت باشید، مخصوصاً در فعالیت‌های اقتصادی و کاروبار. تلاش‌های همگانی ما روز به روز در حال نتیجه دادن است و اگر بیشتر از همیشه زحمت بکشیم و با انگیزه بهتر و قوی‌تر به سمت اهداف کاری و آبادانی این کشور پر از نعمت در حرکت باشیم، شاهد افغانستان زیباتر از قبل و قوی‌تر از همیشه خواهیم بود. خوشبختانه در این ایام افغانستان عزیز شاهد برپایی سومین نمایشگاه بزرگ ملی و بین المللی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در کابل است که این یک اقدام نیک و مهم برای تشویق صنعت و فعالیت‌های اقتصادی در کشور زیبای ما به حساب می‌آید. برپایی این چنین نمایشگاه‌های مهم در کشور تأثیرات بسیار خوبی را هم برای معرفی محصولات داخلی و عرضه آنها به بازارهای مختلف داخلی و خارجی خواهد داشت و نیز آشنایی بیشتر مردم عزیز کشور و تجار دیگر کشورها با صنعتکاران کشور و تولیدات مختلف آنها در صنایع مختلف در این نمایشگاه صورت خواهد گرفت. هر بار که از این چنین نمایشگاه‌ها در کشور دیدن می‌کنیم، متوجه می‌شویم که خوشبختانه محصولات جدید ساخت وطن به نمایش گذاشته شده است. این به معنای تلاش و امید افغان‌ها نسبت به آینده صنعتی کشورشان می‌باشد. در هر غرفه که محصولات داخلی را به نمایش گذاشته است، وقتی با دقت نگاه می‌کنیم متوجه می‌شویم که اگر برای افغان‌ها زمینه بروز استعدادهای کاری فراهم شود، درخشش آنها را همه جهان خواهد دید. بسم الله الرحمن الرحیم. این جانب رضا رضایی. فعالیت ما در عرصه سرمایشی و گرمایشی ساختمان‌ها و بلند منزل‌هاست. اینایی که شما می‌بینید داش‌های مرکزگرمی است با ظرفیت‌های مختلف، بستگی به نوعیت و متراژ ساختمان داره، هم به متر مربع هم به متر مکعب. تقریبا چندین سال بود که از ترکیه از 11 فابریکه دیگاه مرکزگرمی وارد افغانستان میشد. به لطف خدا الان چند سال است که دیگه تولید در داخل افغانستان میشه، دیگه ما واردات نداریم. ما محترم نزدیک 5 سال دیگاهی که از ترکیه میامد آسیب شناسی کردیم. این 11 فابریکه که میامد آسیب شناسی کردیم، اون چیزایی که عیب و ایرادای داشت همه را یادداشت کردیم، محسناتش رو برداشتیم و ایوایش رو یادداشت کردیم، برطرف کردیم و محصولی که حالا ما تولید کردیم به لطف خدا در بازار امروز حرف اول میزنیم و 5 سال محصولات ما گارانتی داره. البته مرکزگرمی نسبت به بخاری محسنات زیادی داره، از جمله که هوای اتاق به صورت مرطوب میمانه، بخاری که از خشکش میکنه و دومین است که تمام فضای یک ساختمان هم نواخت گرم میشه. مثل بخاری نیست که یک نزدیک بخاری از گرما نتونه طاقت بکنه و نزدیک ارسیا که از سرما. و دوم ده به خاطر محیط زیست. شما حساب کنید که یک دانه بخاری زغال سنگسوز در یک اتاق اگر روشن باشد چقدر آلودگی هوا داره و یک داش مرکزگرمی در مجموع شما فکر کنید 150 واحد آپارتمان یا 200 واحد آپارتمان و کربن و آلودگیش نسبت به داشای به بخاری زغال سنگسوز بسیار اندک است. ولی الان نسبت به این قیمت بودن انرژی در داخل افغانستان، اگر بلند منزلای ما، البته خب الان تو چند سال است که رسم و رواج پیدا کرده، چون بلند منزل بدون مرکزگرمی هیچ امکان نداره، هم از نزدیک هم از نظر اینکه زغال سنگ یا هر سوخت جامدی دیگر به آپارتمان ها بلند کنن ببرن، هم از نظر بردن براشون بسیار سخت است، هم که داخل اتاقایشون حتما سال یک بار دو سال یک بار باید به رنگ و به نقاشی نیاز داره و محصولات مرکزگرمی کس نه دیگه این چیزا رو نداره. تقریبا از 100 متر مربع ساختمان تا 100,000 متر مربع ساختمان ما زیر پوشش داره، بستگی به اون نوعیت ساختمان داره و شهرک سازی ها، هم بلند منزلای دانه دانه ای هم مجموعه مثل مکرویان ها که الان پروژه مکرویان هم تقریبا زیر پوشش داره، مگه خاص خدا باشه در آینده شاید قرارداد کنیم کل مکرویان ها رو باز با براشان ساپورت کنیم. بلوت خدا خیلی خوب است. اول از این که از مردم خود خواهش دارم که تولید وطن استقبال کند، مصرف بکند، ما رو یاری بکند و از تولید کنندگان هم در هر محصولی که تولید میکند، شرط اول این است که باید با کیفیت بالا محصول خودشان تولید بکند تا اطمینان مردم ما جلب شود. موقعی که اطمینان مردم جلب شد و محصولات با کیفیت بود، هیچ وطندار ما دیگه از خارج جنسی رو وارد نمیکنه و خوشم نداره که محصولات خارجی رو در داخل مصرف کنه. به همه شما دوستانی که میخواهید وارد بازار کار و صنعت و تولید شوید، پیشنهاد میکنیم در این نمایشگاه چند روزه اشتراک کنید و از محصولات و تولیدات فرزندان همین سرزمین دیدن کنید.
محصولات آنها را با محصولات مشابه خارجی مقایسه کنید و در حد توان تشویق و حمایت خیش را نیز فراموش نکنید. در کنار دیدن محصولات تولید وطن، شما با هموطنان عزیزمان آشنا می شوید که یا تازه وارد کاروبار و بازار شدند و مسیر را طی کرده است و یا هم چند سالی در این راستا تجربه خوبی را به دست آوردند. شما می توانید با صحبت کردن با آنها از روند شروع کار آنها و مدیریت کردن مشکلات توسط آنها از تجربه آنها استفاده کنید و حتی شاید بتوانید در صورت تفاهم با آنها هم کار شوید. به طور مثال چند تن از هموطنان عزیز ما در قسمت عرضه میوه‌جات خشک افغانستان اقدامات خوبی را انجام دادند و تغییرات خوبی در عرصه این محصول انجام دادند. آنها با ایده های خوب بادام های خوشمزه و مفید کشور را بسته‌بندی کرده و با اسم افغانی به بازارهای داخلی و خارجی معرفی کردند و این کار آنها با استقبال خوبی روبرو شده است که بهتر است معلومات دیگر را از زبان شیرین خودشان بشنویم. بسم الله الرحمن الرحیم. فرید احمد شیرزاد هستم، یک تن از تجاران بادام ولایت تخار ولسوالی دشتقلعه. کل خدمات ما در بخش بادام است، مغز بادام است، روغن بادام است. محصولات ما تنها خاص به بادام میشه، هرچی که به بادام اعتبار داره. ما تقریبا یک سال میشه این کار رو شروع کردیم. قبلا به قسم پراگونده و نامنظم کار میکردیم. بادام های ما که بود ای تو سرد نمیشد. در یک باغ انواع و اقسام بادام همه یزا به قسم مختلف جمع‌آوری میشد، در بازار عرضه نمیشد، به یک بی بسیار ناچیز. و نوآوری ما هست که حال ما هر بادام سرد میکنیم، بی مشخص داره و اینی پکیج ها و بسته‌بندی‌هایی را که شما میبینید این نوآوری است و دیگر نامگذاری محصول است که ما اونمون محصول خود ما را از آدرس قریه خود ما به بازارهای جهانی ما به فروش میگذاریم و عرضه میکنیم. خیلی خوب بود، مردم بسیار استقبال کرد، یک تعداد از وطندارا آمدن گفتن این حال ما خوشحال شدیم، خوشبین به این شدیم که محصولات ما تو بسته‌بندی میشه. سابق یاد بوجی ها میمد، خیلی سار خوشی میکردن از این بسته‌بندی محصولات ما. صادرات تا هنوز نداشتیم اما چیز داشتیم، فرمایش ها بود، روابط برقرار شده و در صدد صادرات هستیم که باید صادر بکنیم و خریدارای از در بازارهای جهانی زیاد است، به خصوص در کشورهای ترکیه، هندوستان، کشورهای عربی زیادتری بادام خریدار داره و نوی اولی از این که باز خوبتر و بهتر است که نوی اولش این بادام است. بادام خود در ولسوالی ما تقریبا بیشتر از 20 نوع بادام وجود داره. ما 6 نوع بادام در اینجا آوردیم. این با بادام قمری گفته میشه که در مغز بسیار شیرین است و خودش هم کاغذی است. این بادام ستاربایی است، ستاربایی اول، ستاربایی. این بادامی که در دوستی ما از بادام بخملی یاد میشه و اینی بادام کفمال و پیستهی یاد میشه و اونو بادام ها بنام بادام سایس یاد میشه و بادام های سایس است. دیگه انواع و اقسام زیاد بادام ها وجود داره. ما هم یک چند نمونه مشهور و خاص بادام ها را اجرا کردیم. ما تقریبا یک انجمن داریم که در انجمن ما به طور مستقیم 30 نفر عضویت داره که هم باغدار در عضویت داره و هم تجار عضویت داره و به گونه غیر مستقیم که در امو کارگاه کارخانه که ما کار میکنیم تقریبا 50 نفر مصروف کار است. یکی از بخش های کاری که بسیار زمینه سرمایه گذاری در آن فراهم است ساخت و ساز زیربناها می باشد. این زیربناها شامل مراکز تولید انرژی برق، سرک های بزرگ داخل و خارج شهری، مراکز تولید برق های آفتابی و بادی که افغانستان در این زمینه نیازمندی تولید داخلی زیادی دارد. یعنی اگر ما بتوانیم در قسمت تولید انرژی برق در داخل کشور به خودکفایی برسیم، این میتواند زمینه ساز رشد صنایع مختلف دیگر در کشور شود. افغانهای عزیز ما در این رابطه اقدامات خوبی را انجام دادند و پای سرمایه گذاران خارجی را در این عرصه باز کردند که این خود باعث تطبیق چندین پروژه بزرگ در کشور شده است. برای آبادانی کشور باید در قدم اول از ظرفیت‌های داخلی و منابع خودمان استفاده کنیم و در صورت نیاز میتوان پای شرکت‌های خارجی را نیز در داخل کشور باز کرد. فراموش نکنیم که هدف اصلی و نهایی آبادی کشور و رشد اقتصادی آن می باشد. در جریان بازدید از این نمایشگاه بزرگ متوجه شدیم که تعدادی از جوانان این سرزمین کارهای مشترکی را با شرکت‌های خارجی شروع کرده و به موافقت‌های خوبی رسیدند. اسم ما اسدالله همدرد است. شرکت ما یک نمونه برای سرمایه گذاری و برای پیشرفت زیربناها، ساخت زیربناها فعالیت دارد.
با بهبود امنیت در کشور امید مردم زیادتر شده، بناهن سکتور صنعتی، سکتور تجارت هم سهم خدا نام خدا ایفا میکنه، بناهن برای حمایت سکتور خصوصی که انرژی برق نیاز هست، بناهن خواهانی ازی هستیم که کمبودی ازی یا خلایی که در مصرف انرژی به میان آمده همکار بوده باشیم و از منابع داخلی کشور استفاده شوه، بناهن بیشتر در عرصه انرژی، تولید انرژی مصروف هستیم و منابع داخلی که هم آبی هست که هیدرولیک میگوییم و هم آفتابی هست و همچنان بیشترین از این بادی هست که ما میتونیم از این ظرفیت کشور ما استفاده شود و دوستهای ترکی ما خواهان سرمایه گذاری در این کشور بوده، زمینه ایجاد کار به هموطنان ما و شما بوده، بناهن در ساخت بند کجکی که یکی از بزرگترین بند آبی کشور ما هست توانسته با همکاران نهایت زحمتکش ما، با همکاران نهایت با تجربه ما و با همکاری تمام ادارات کشوری ما تانستن بند برق آبی در ولایت هلمند که بند کجکی نام دارد توانسته 151.5 مگاوات برق را تولید و زمینه تولید ازیر مهیا بسازد. در ادامه ازی نه تنها در برق هیدرولیک بلکه در برق آفتابی نیز سرمایه گذاری کردن و در قندهار، در ولایت قندهار توانسته 15 مگاوات برق آفتابی را، پاور پلانت برق آفتابی را موفقانه تکمیل نموده با بهره برداری بسپارند و این جای خیلی خوشبختی هست در کشور عزیز ما. اینها شب و روز کار میکنند و ما جوانها تیم خود را تشویق میکنند که در این کشور توجه کنیم و در بهبود از این کشور کار کنیم. حال یک مثال زنده، رئیس ما یک روز بر ما میگفت که این چی یک حس خوبی هست که بتانیم در روشنایی افغانستان، یعنی در روشنایی شفاخانه ها، در روشنایی خانه های مردم، در روشنایی صنعت، در روشنایی مساجد ما سهیم بوده باشیم و این روشنایی را ما ببینیم. علاقمند هستیم. اولین این یک نقطه خیلی مهم است. وطندارای ما، بزرگوارای ما از این خبر خوش مطلع باشند که خدا بکنه از این ظرفیتی که در انرژی بادی داریم از او هم استفاده شود، یک تکنولوژی نو که هست در کشور ما معرفی شود، در این عرصه هم کار شود. این شد در عرصه انرژی ما که کوشش داریم، سعی داریم، تلاش داریم با همکاری البته تمام تیم های خود، با همکارای مسلکی خود. حال ما میگیم افغانستان یک نقطه وصل جنوب آسیا و آسیای مرکزی هست. سرک های از این به شکل اساسی جور شود، ساخته شود و پل های جور شود، پل ها ترمیم شود، پل ها از نو تأسیس شود که ما یک فابریکه جدا در عرصه ساخت گادرهای پیش ساخته، گادرهای کانکریتی پیش ساخته هستیم که بتانیم در عرصه بسیار کوتاه با کیفیت خیلی عالی گادرها را جور بسازیم. این یک پولی هست که ما در ولایت زابل در ساحه بسکه ای را ساختیم. یک پولی است. این پول ها، گادرهای از این پول در شرکت ساخته میشه. طولی از این تا 25-26 متر طول می داشته باشه. با کیفیت خیلی معیاری جهانی است و ما میتونیم این را در محل اما پول بسازیم در وقت بسیار کوتاه با کیفیت خیلی عالی پودهای ما ساخته شود. درست است؟ و هم پایه های کانکریتی برقه می سازیم
که کشور ما برای ازی بسیار نیاز داره. این سویچیارد ما هست که در بند کجکی ایره ما ساختیم، قبلا ذکر کردیم 151.5 میگاوات برق هیدرولیک. این پاور پلانت سولاری ما هست که در ولایت زیبای قندهار است. ما شرکت ما تقریبا نیروی کاری که ما در هرات داریم تقریبا 6 نفر هستیم، به شمول خود ما 7 نفر میشه. ما زیادتر لوازمایی که میاریم اینجا اینا رو ما پخش میکنیم برای دیگه شرکت ها و دکاندارا در ولایت های مختلف، من جمله کابل که پایتخت افغانستان، و بعد از نظر کیفیت با استانداردهای جهانی ساخته میشه و از نظر قیمت تفاوت اونده که داره نسبت به محصولات مثلا ترکی و چینی قیمتش خیلی پایین‌تر و مناسب‌تر. از لحاظ کیفی هم صد با اونای و بعض مواقع از اونا هم بهتر و تمیزتر ما اینا رو کار میدیم، برعکس قیمت از اونا هم خیلی پایین و هم مناسب. با شرکت های دیگه قطعات دیگه از جمله مثلا این مقره ها که اینا در خط 20 کیلوولت استفاده میشه، نماینده از اینا ما هستیم که محصولات از اینا رو هم برای نمایش آوردیم اینجا. میشه که ما اینا رو با برشنا جلسه گذاشتیم که بریم با اینا صحبت کنیم، محصولات ما برای اینا معرفی بکنیم. افغانستان همونطور که خود شما میدونید زیادتر نیروگاه ها یا سبستیشن هایی که هسته از برق آبی چیز میکنه و یعنی میگیره برق، و زیادتر باز از کشورهای مثل ایران، ترکمنستان، تاجیکستان اینا هم برق میایه. ما امیدوار هستیم و دعا میکنیم و تلاش میکنیم که بتونیم مثلا نیروگاه های یا سبستیشن های بسیار قوی اینجا بسازیم که ما مثلا نیاز نداشته باشیم که از کشورهای مثلا ایران یا ترکمنستان اینا برق بیاریم، خود ما اینجا نیروگاه بسازیم که برق افغانستان کامل بشه. اکثر ولایت های بالخصوص کابل که در زمستان اینا برق پرچوی داره، این مشکلات حل بشه و در آینده ان افغانستان خودکفا باشه و شرکت هایی که در کشورهای مثلا ایران ما زیاد ارتباطات داریم اونجا میریم، اونا همکاری های خیلی خوب با همون داشتن، یعنی در همه زمین ها چی محصولات برامون بفرسته چی اینا بخوای بیا اینجا در قسمت تکنیکی و انجینری و مهندسی اینا، یعنی حاضرن همه همکاری ها با ما داشته باشن. در این نمایشگاه صنعتکاران زیادی در سکتورهای مختلف ورود کرده بودند، از صنعت ساخت و ساز شروع تا محصولات غذایی و خوراکی، از صنعت پوشاک شروع تا صنایع مختلف دیگر. ولی در یک غرفه به عزیزانی برخورد کردیم که فعالیت‌های خود را متمرکز در بخش زراعت افغانستان ساخته و با ارائه خدمات به دهقانان عزیز و زمینداران محترم در بخش زراعت گام‌های مؤثری برداشتند. با محصولات این عزیزان برداشت حاصل از زمین‌های کشاورزی چندین برابر شده و دستاوردهای خوبی برای دهقین فراهم گردیده است. این عزیزان با برقراری روابط با یکی از کشورهای موفق در بخش زراعت در جهان توانسته بودند از تجربیات زراعتی آن کشور استفاده‌های مفیدی انجام بدهند. بخش زراعت افغانستان عزیز یکی از بخش‌های پرظرفیت سرمایه‌گذاری محسوب می‌شود که می‌توان در قسمت‌های مختلف آن کارهای بزرگی را انجام داد و برای مردمان زیادی زمینه کار و رشد اقتصاد را فراهم ساخت. به نام خدا نصرالله ترابیستم. به شما بهتر معلوم است که افغانستان یک کشور زراعتی است، کشوری است که زیادتر تولیداتش متکی به زراعت است و بیشتر از 80-85% مردم ما فعلا در قرا و قصبه که زندگی میکنه مشغول زراعت است. در این عرصه اگر دولت، موسسات، مردم هر آنقدر کار بکنه نتیجه بهتر میگیرن. به خاطر اینکه ما یگانه سکتوری که ما داریم فعلا که بسیار زیاد فعال است و همی سکتور زراعت است، و اگر نگفتم نماند که ما در طول یک شبانه روز 3 وقت ما غذا میخوریم، نیاز به این داریم. پس این یکی از چیزهای ضروری است که باید در عرصه هم دولت هم موسساتی که داری بهش کار میکنه باید توجه بیشتر داشته باشه تا این سکتور رشد بتن و تا بتنیم ما به خودکفایی برسیم. شرکت ما بیش از 26 سال میشه که در بخش زراعت و خدمات زراعتی فعالیت دارد و ما خدمات را که داریم در بخش تولید تخمای بذری و توزیع تخمای بذری و همچنان خدمات زراعتی، مثلا ما بخش ترنینگ ها را داریم، بخش های کارهای خدمات زراعتی را داریم برای دیاقین. اینی است در این بخش مجموع فعالیت های ما. حالا الحمدلله تمام ساحات ما امن است، کدام مشکل دیگر نداریم و خواهش ما به ایست که کسایی که دیقان پیشه هستند و در اطراف و اکناف این امکانات دارن که کار بکنن، کارهای خفالیاخت شروع بکنن و ما تخمه اصلاح شده نه تنها ما، دیگه شرکت هم هست
دسترسی پیدا کنن، بگیرن، نتیجه خوب و بهتر میگیرن. قبلا یک جرد زمین کشت میکردن 300-400 گندم برمیداشتن، حالا الحمدلله چون ما تخمای اصلاح شده نه تنها ما، دیگه شرکت ها هم دارن، میتونن که تا 150 سه رفی جرد زمین حاصل بردارن. یک نوید بسیار خوبی است به دیاقین ما. ما در فرمای تحقیقاتی داریم هم در داخل کابل و هم در جلال آباد که ما در بخش تخمای اصلاح شده کار میکنیم و همچنان عرضه میکنیم و توزیع میکنیم. نگدایی شکی نیست که ما به سوی خودکفایی روان هستیم، روان میشیم و یک نوید خوبتری هم است که ما در بخش تولید تخمای اصلاح شده تخم هایبرید هم قدم برداشتیم که بسیار قدم های نیک است و درصدی اطمینان و مطمئن بودن ما بیشتر از 100% است که ما تخما را هم هالند وارد میکنیم اینجا و هم از اینجا صادر میکنیم به هالند که یک دستاورد خوبی هست. ما تا همچنان به ترکیه، به ایران، تاجیکستان، پاکستان در اینجا هم روابط تجاری دارن و تخما هم میره به اینجا. فعالیت های هر کدام از این تولید کنندگان عزیز مجدد دهنده این است که در افغانستان عزیز فرصت های کاری و سرمایه گذاری زیادی وجود دارد که هم سرمایه گذاران داخلی در این قسمت ورود کردند و هم تعدادی از سرمایه گذاران خارجی از فرصت های خوب اقتصادی در افغانستان عزیز استقبال کردند. این تولید کنندگان داخلی یکی از میان جامعه ما هستند که در بین ما زندگی می کنند و در این کشور در حال کار و فعالیت های اقتصادی و تولید محصولات وطنی با نام افغانستان هستند. حالا این ما هستیم که آیا مثل این عزیزان از فرصت‌های موجود تولیدی و صنعتی در افغانستان عزیز استفاده می‌کنیم یا خیر؟ دقت و توجه در این امر باعث با وجود آمدن ایده‌های جدید می‌شود. حتماً صنایع مختلفی وجود دارد که تا به حال کسی در آن وارد نشده است و افغان‌ها می‌توانند در قسمت‌های مختلف آن ورود کنند و به موفقیت‌های خوبی برسند. بهتر است همه ما نیازمندی‌های تولیدی کشور را به خوبی بررسی کنیم و با مطالعه خوب بازار و سنجش ابعاد مختلف در آن کارها ورود کنیم تا بتوانیم به رشد اقتصادی کشور و زمین اساسی کار برای چندین نفر قدم‌هایی را برداشته باشیم و در شکست فقر در افغانستان نقش خود را ایفا کرده باشیم. به امید افغانستان آباد و سربلند با مردمان شاد و به دور از فقر.